خوش آمدید به انفویت. حمید بختانی هستم و امروز میخوایم آموزش انگلیسی برای نوآموزان در سیروس میخوایم روز 11 این سلسله درس ها را خدمت شما تقدیم بکنم. دوستان شما 10 درس گذشته اما نگران نباشید، من تمام او درس هایی که ازتان گذشته لینک هایش در دسکریپشن میگذارم و شما میتونید اونا را نیز بیننده باشید. اگر تا هنوز چینل سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و اگر نظریات دارید اونا را نیز به ما بنویسید. بریم سراغ درس. خب در بخش اول ما مثل همیش محاوره داریم و امروز بخش محاوره ما یک اصطلاحی که بیشتر عام است در انگلیسی، اکثر اوقات استفاده میشه و او است What are you good at؟ What are you good at معنیش است که شما یعنی در چه کارها شما خوب هستید. What are you good at؟ در چه خوب هستید، در کدام کارها یعنی شما خوب هستید. معنیش است که در چه بیشتر استعداد دارید یا هم در چی بیشتر شما مهارت دارید. این سوال بیشتر زمان استفاده میشه که شما بخواین از یک دوستتان یک مهارت یا استعداد خاص شده یک موضوع یا در یک عمل یا فعالیت بپرسین. مثلا پرسیده میشه که What are you good at؟ What are you good at؟ What are you good at؟ What are you good at معنیش است که شما در چی استعداد دارید، شما در چی مهارت بیشتر دارید. میتونین جواب بدین I am good at English. I am good at English به این معنی که من یعنی مهارت بیشتر در انگلیسی دارم یا من خوب هستم در انگلیسی، استعدادم بیشتر از در انگلیسی. پس good at معنیش است که able to do something well، یعنی شما توانا می باشید، شما یعنی لیاقت انجام دادن چیزی را به خوبی داشته می باشین، یعنی مهارت داشتن معنی میشه در نهایت. So good at یعنی مهارت چیزی را داشتن، استعداد چیزی را داشتن. What are you good at یعنی مهارت چی را شما بیشتر دارید. Okay. Are you good at math؟ آیا شما در ریاضی خوب هستید؟ Are you good at math؟ این شکل سوال یعنی yes no question داره، سوال بله نه خیر داره. شما میتونین به این شکل مشخصاً بپرسین که Are you good at math؟ math ریاضی معنی میشه. آیا در ریاضی خوب هستید؟ آیا در ریاضی استعداد دارید؟ مهارت دارید؟ اگر داشته باشین میگین yes I am، بله دارم. اگر نداشته باشین میگین no I'm not، نه خیر من استعداد ندارم. خب اینا رو من میخوانم. I'm good at drawing W silent است. drawing رسامی معنی میشه. I'm good at math ریاضی. I'm good at chess شطرنج، بازی شطرنج. I'm good at dancing یعنی رقص. I'm good at driving رانندگی. I'm good at swimming یعنی آب بازی. I'm good at cooking یعنی آشپزی. فعلا من ازتان سوال میکنم شما جواب بتین. یک کم وقت براتون میتونم تا که تمرین محاوره همراهتان شوه. مثلا میگم که Are you good at drawing؟ Are you good at math؟ اگر بله بود yes I am، اگر نخیر no I'm not. Are you good at chess؟ Are you good at dancing؟ Are you good at driving؟ Are you good at swimming؟ Are you good at cooking؟ به شکل شما میتونین یعنی چی کنین؟ جواب و سوال درباره ای که مهارت یک شخص بپرسین میتونین به شکل رایج بکنین. این هم بخش لغت ما است. house خانه معنی میشه به شکل. garage اینیش به شکل راژ صدای ژ تلفظ میشه. گراج معنی میشه. گراج که دش موتر رو یعنی بیشتر به خاطر پارکینگ موتر در خانه استفاده میشه، او رو میتونین گراژ بگید. گراژ مستری خانه هم معنی میشه. روف یعنی بام معنی میشه. روف این قسمت بام شما میتونین روف بگین. روف. house garage roof. مثالش They live in a small house. They live in a small house. They live
in a small house. یعنی آنها در یک خانه کوچک زندگی میکنن. They live in a small house. Small house. آنها در یک خانه کوچک زندگی میکنن. Our house has a big garage. Our house has a big garage. Our house has a big garage. یعنی مانا را میته که خانه ما یک گراژ بزرگ دارد. خانه ما our یعنی از ما. Our house خانه ما has دارد a big garage یعنی گراژ چی بسیار وسیع یا بزرگ. There is a big hole in the roof. There is a big hole in the roof. There is یعنی در اینجا موجود است. Big hole یعنی سوراخ بزرگ. Big بزرگ hole سوراخ. میگه ای بام یک سوراخ بزرگ وجود داره یا موجود است یا ای بام یک سوراخ بزرگ دارد. Bedroom اتاق خواب معنی میشه. Bedroom bathroom یعنی تشناب. kitchen آشپزخانه. تیش سایلنت. kitchen زیادتر دوستی رو با chicken یعنی چی میکنن بعض اوقات تبدیل میکنن. kitchen آشپزخانه. chicken باز مرغ معنی میشه. kitchen I need 3 bedrooms. من به 3 اتاقهای خواب نیاز دارم. need نیاز داشتن. I need 3 bedrooms. Where is the bathroom? Where is the bathroom? یعنی تشناب در کجا است؟ bathroom تشناب. Where is the bathroom؟ تشناب در کجا است؟ We can cook in the kitchen. ما می توانیم در آشپزخانه آشپزی کنیم. cook یعنی آشپزی کردن. can توانستن. We can cook in the kitchen. ما می توانیم در آشپزخانه چی کنیم؟ آشپزی کنیم. living room یعنی اتاق نشیمن. living room. dining room یعنی طعامخانه یا اتاقی که در اوجه صرف غذا صورت میگیره. door handle یعنی دستگیر دروازه. we have a large living room یعنی به این معنی که ما یک اتاق بزرگ نشیمن داریم. large بزرگ، وسیع، فراخ. ما یک اتاق وسیع نشیمن داریم. We can eat in the dining room. ما میتونیم در طعامخانه نان بخوریم یا غذا صرف کنیم. We can eat in the dining room. We can eat in the dining room. The door handle is broken. معنیش است که دستگیر دروازه شکسته است. The door handle is broken یعنی شکسته است. دستگیر دروازه شکسته است. yard حولی معنی میشه. garden یعنی باغ معنی میشه به شکل. Let's play in the yard یعنی بیایید که در یعنی حولی بازی یا ساتیری کنیم. Let's play in the yard. بیاین که در حولی بازی کنیم یا ساتیری کنیم. My house doesn't have garden. یعنی خانه ما باغ ندارد. My house doesn't have garden. خب و فعلا هم بخش گرامر داریم. demonstrative pronouns
ضمایر اشاری معنی میشه. demonstrative یعنی اشاره کننده. pronoun یعنی ضمیر. این قسمت یعنی ضمیر کلمه است که جای اسم میگیره و demonstrative یعنی او کلمه که ضمیر آن باشه جای اسم میگیره و اشاره کننده باشه. Demonstrative pronouns are used to point out. Demonstrative pronouns are used to point out یعنی ضمایر اشاری برای اشاره کردن استفاده می شوند. Now this یعنی این، that یعنی آن، these اینها، those آنها. ما در کل این 4 کلمات میتونیم ضمایر اشاری بگوییم و اینا به خاطر ای که اشاره کنن استفاده میشن و بیشتر تمام اینها به جای اسم استفاده میشن. Explanations توضیحاتش. This is used with singular near nouns. ما this استفاده میکنیم به او اسم هایی که 2 خاصیت داشته باشن. او اسم هایی که نزدیک ما باشه و مفرد باشه. singular مفرد، near نزدیک، یعنی به یک شخص نزدیک ما باشه، به یک جایی که نزدیک ما باشه یا به یک شیء که نزدیک ما باشه ما برش میتونیم this استفاده کنیم. That is used with singular far away nouns. That استفاده میشه با اسم هایی که far away دور هستند و مفرد هستند. یعنی اسم هایی که دور باشند، far away یعنی دور باشند و همچنان مفرد باشند. یعنی به یک شخص، به یک شیء یا به یک جایی که دور باشه ما میتونیم چی استفاده کنیم؟ that. These اینها معنی میشه is used with plural near nouns. به اسم های استفاده میشه که نزدیک باشن ولی جمع باشن. plural یعنی جمع. به اشخاصی که نزدیک ما باشه، از 2 فرد زیاد شو اشخاص میشه. به اشیایی که نزدیک ما باشه و یا به جاهایی که نزدیک ما باشه ما میتونیم چی استفاده کنیم؟ these. Those is used with plural far away nouns. و those استفاده میشه به او اسم هایی که دور باشه و جمع باشه. plural یعنی جمع، far away دور. اسم های دور جمع ما میتونیم به those استفاده کنیم. خب اگر این مثال ها رو ما متوجه شویم، فرض مثال میگیم teacher is our neighbor. teacher is our neighbor یعنی به این معنی که استاد همسایه ما است. neighbor همسایه، gh silent. neighbor یا neighbor نگویم، neighbor. Corolla is a nice car. Corolla یک موتر چی است؟ خوبی است. The shop is a small shop. دکان یک دکان خرد است. ببینید این 3 اسم ما ایجاده قسمت به شکل رنگ سرخ که میبینین استفاده کردیم. Teacher, Corolla, the shop. و از عرصه اسم ها مفرد است. Teacher یعنی یک شخص مفرد، Corolla یک شیء مفرد، the shop یک جای مفرد. من میتونم به جای زیاد ضمیر استفاده کنم. یک راهش است که میتونم به جای teacher he استفاده کنم یا she، به جای Corolla و shop it استفاده کنم. او ضمیر ساده است. اما یک ضمیر استفاده کنم که یک ویژگی دیگر هم داشته باشه، یعنی اشاره کنه و جای اسم بگیره. در اون قسمت من میتونم چی استفاده کنم در اینجا؟ this یا that. اگر this استفاده کنم اینمی شخص یا امی موتر یا امی دکان به من نزدیک میشه و اگر that استفاده کنم در اون صورت بازی 3 تا از من چی میباشه؟ دورتر میباشه. مثلا میتونم بگم this teacher is our neighbor یعنی این استاد همسایه ما است. This is a nice car. این یک موتر زیبا است. This is a small shop. این یک دکان خرد است. یعنی that اگر استفاده کنم بازی استاد از ما دورتر می باشه. میگم that is our neighbor. او نو میگه چی است؟ یعنی در مکتب اگر باشه میگم او چیست؟ همسایه ما است. That is a nice car. او نو موتر یعنی مقبول است. That shop is a small shop. او دکان یا That is a small shop. او دکان چی است؟ یعنی کوچک است یا خرد است. پس this و that ضمیر از جای اسم میگیره و اشاره میکنه. احمد، ولی، اسد are my students. احمد، ولی و اسد و غیره شاگردای ما هستند. The cars are old. موترها کهنه هستند. The shops are closed. دکانها بسته هستند. ببینید اینها جمع هستند، اشخاص جمع
اشیای جمع و یا هم جاهای جمع. زمانی که جمع باشند نزدیک باشن اینها these برش استفاده میکنیم، دور باشن those استفاده میکنیم. این کلمه است، ضمیر است که جای اسم میگیره، مثلا جای احمد، ولی، اسد و غیره میگیره و اشاره میکنه. These are my students، اینها شاگردای ما هستند. جای اسم گرفت و اشاره میکنه برشان. اگر دور باشن باز میگیم those are my students، آنها شاگردای ما هستند. those باز در این قسمت جای اسم میگیره و اشاره میکنه. These are old یا those are old به می شکل به اشیا. These are closed یا those are closed به می شکل به جاها. خب مثال های بیشتر. This is a clock یعنی این یک ساعت است. اشاره میکنه این یک ساعت است. ساعت دیواری را clock میتونین بگین. That is a chair آن یک چوکی است. ببینین این چوکی از این شخص دور است ولی ساعت برش نزدیک است. These are boys اینها پسران هستند. Those are boys آنها پسران هستند. یا اگر نزدیک بود these، اگر دور بود those. These are socks اینها جرابا هستند. Those are socks آنها جرابا هستند. خب دوستان نهایت عزیز، اگر شما نظر و پیشنهاد دارید میتونید به ما بنویسید راجع به درس و یا هم راجع به مشکلاتی که دارین. اگر تا فعلا چینل سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و در صورت اگر امکان داشته باشه ویدیو را با دوستایتان شریک بسازید. موفق و کامگار باشید.